بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما هستیم با برنامه آموزش نور از راه دور و تلاوت امروز به حول و قوه الهی آیه 74 خواهد بود از سوره نحل. با هم گوشیانی بسپاریم به این آیه و بعدش میپردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. فلا تضربوا لله الامثال ان الله يعلم وانتم لا تعلمون. بله، آیه 74 از سوره نحل. فلا تضربوا، فلا باد اینجا از حروف استعلا است. تضربو، را ترقیق است. لله، لفظ جلاله ترقیق و نازک تلفظ چون کسره داره قبلش. فلا تضربو لله الامثال، الف لام قمری، امثال میم ساکن بهش ثای سه نقطه، اظهار شفوی. اینجا اگر ما توقف کردیم فلا تضربو لله الامثال، میگیم مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اگر بخوایم عبور بکنیم فلا تضربوا لله الامثال ان الله يعلم، دیگه میشه مد طبیعی. ان الله، لفظ جلاله مفخم هست چون قبلش فتحه اومده. و انتم، نون ساکن بهش تای 2 نقطه، اخفای حقیقی. و انتم لا تعلمون، میم ساکن بهش لام، اظهار شفوی. لا تعلمون، مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 74 از سوره نحل. آیه 75 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد لله بل اکثرهم لا یعلمون. بله، آیه 75 از سوره نحل. ضرب الله، باد از حروف استعلاست، غلیظ تلفظ میشه. را هم حکمش استعلاست چون فتحه داره و لفظ جلاله هم مفخم هست چون قبلش فتحه اومده. ضرب الله مثلا عبدا مملوکا، مثلا عبدا، تنوین بدش عین، اظهار حلقی. عب با قلقله است اینجا. عبدا مملوکا لا یقدر، تنوین بدش میم ادغام با غنه. مملو، میم ساکن بدش لام، اظهار شفوی. مملوکا لا یقدر، تنوین بدش لام، ادغام بدون غنه، ادغام بغیر غنه، یعنی غنه ای نداره دیگه. مملوکا لا یقدر، لا یقدر، قاف از حروف قلقله است و غلیظ تلفظ میشه. را مفخم هست، حکمش استعلاست چون ضمه داره. علی شیء و من رزقناه، تنوین بعدش واو ادغام با غنه. و من رزقناه، نون ساکن بعدش را، ادغام بدون غنه و را مفخم هست، استعلاست حکمش چون فتحه داره. رزق و قاف قلقله میخواد چون ساکنه. رزقناه منا، نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. رزقا حسنا، را ترقیق است چون کسره داره و تنوین بعدش های جیمی، اظهار حلقی. حسنا فهو، تنوین بعدش فا، اخفای حقیقی. ينفق، نون ساکن بهش فا، اخفای حقیقی. منه، نون ساکن بهش های 2 چشم، اظهار حلقی. سرا و جهرا،
سرا و جهرا. را مفخم هست چون تنوین نصب روشه، تنوین بعدش واو ادغام با غنه. و جهرا، و جهرا باز را هم مفخم هست اینجا. و اینجا دقت کنید اگر روی و جهرا اگر توقف کردیم میگیم مد عوض، عوضی از تنوین، مد عوض به مقدار 2 حرکت باید کشید. و جهرا، نمیگیم و جهرا چون مشخص بشه که بعدش الفه. و جهرا. اگر بخوایم عبور بکنیم و جهرا هل یستوون، تنوین بعدش های دو چشم دیگه میشه اظهار حلقی. هل یستوون، یستوون اینجا میگیم مد تمکین، یستوون. چون اینجا مد تمکین یعنی چی؟ یعنی اینجا 2 حرف مثل هم پشت سر همه. یستوون 2 تا واوه. چون اگر بگیم یستوون اشتباهه. یستوون. الحمد لله. اینجا اگر ما روی یستوون توقف بکنیم میگیم مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اگر عبور بکنیم دیگه مد طبیعی میشه و تلفظ حرف بعدی هم الفش چی میشه؟ الف وصل میشه و الف حذف میشه. میگیم هل یستوون الحمد لله، هل یستوون الحمد لله. ولی وقتی اینجا روی هل یستوون توقف کردیم میگیم الحمد لله، الحمد لله. دیگه میشه الف قطع، یعنی با حرف الف شروع میکنیم روی. ولی وقتی که وصل بشه این الف دیگه میگیم الف وصل هست. الحمد لله. میم ساکن بهش دال اظهار شفوی. لفظ جلاله ترقیق هست لله چون قبلش کسره اومده. بل اکثرهم لا یعلمون. را حکمش تفخیم است چون ضمه داره. اکثرهم لا یعلمون میم ساکن بهش لام اظهار شفوی. لا یعلمون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 75 از سوره نحل. اما آیه 76 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. بله آیه 76 از سوره نحل. و ضرب الله. ضاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. را حکمش استعلاء چون فتحه داره. لفظ جلاله مفخم است چون قبلش فتحه اومده. و ضرب الله مثل الرجلین. تنوین بعدش را ادغام بدون غنه. را حکمش استعلاء چون فتحه داره. رجلین احدهما. اینجا مد جائز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. ابکمو با قلقله میخواد چون ساکنه. لا یقا قاف قلقله میخواد چون ساکنه. لا یقدر را مفخم است چون حکمش استعلاء چون ضمه داره. على شیء و هو تنوین بعدش واو ادغام با غنه. و هو کل على مولاه. تنوین بعدش عین اظهار حلقی. على مولاه أين مولاه مد طبيعي است. أينما يوجهه
اینما یوجهه لا یأتی بخیر، لا یأتی بخیر، بخیر. خا از حروف استعلاء بخیر و را اینجا ترقیق هست وقتی که توقف کردیم چون قبلش یا اومده و اگرم عبورم بکنیم باز ترقیق میشه چون تنوین جر پایینشه. وقتی که عبور بکنیم بخیرن هل یستوی فقط حکم ها فرق میکنه، میگیم بخیرن هل میشه اظهار حلقی. هل یستوی هو و من یأمر نون ساکن بهش یا ادغام با غنه، یأمر را حکمش استعلاء چون ضمه داره، بالعدل الف لام قمری است و دال قلقله میخواد و اینجا دقت کنید روی بالعدل یک لام کوچک گذاشته، یعنی اینجا توقف کردن روی عدل. بالعدل جایز نیست که توقف بکنید چون معنی هنوز کامل نشده، چون هنوز معنی دنباله داره و باید ما وصلش بکنیم. هل یستوی هو و من یأمر بالعدل و هو علی صراط مستقیم، چون معنی کامل نشده هنوز. پس روی عدل خالی نمیشه توقف کرد. اگرم نفس کم اومد و ایستادیم باید برگردیم، میگیم هل یستوی هو و من یأمر بالعدل و هو علی صراط مستقیم. صاد از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه، را هم حکمش استعلاء چون فتحه داره، الف هم تابع را غلیظ طرف میشه چون حکم ما قبلش رو میگیره و حرف ما قبلش از حروف بسبب حکمش استعلاء است. تا باز از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه، تنوین بعدش میم ادغام با غنه، صراط مستقیم. مستقیم مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 76 از سوره نحل. اما آیه 77 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ولله غیب السماوات والارض وما امر الساعة الا كلمح البصر او هو اقرب ان الله على كل شيء قدیر. بله آیه 77 از سوره نحل. ولله لفظ جلال ترقیق است اینجا چون قبلش کسره اومده. غیب السماوات غین از حروف استعلاء است. السماوات الف لام شمسی است و الارض الف لام قمری و را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاء است. و ما امر الساعة مد جایز منفصل و ما به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. امر الساعة میم ساکن بعدش را اظهار شفوی و را حکمش استعلاء چون ضمه داره. الساعة الف لام شمسی الا کلمح البصر میم ساکن بعدش های جیمی اظهار شفوی. البصر الف لام قمری و صاد از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه، را ترقیق است چون کسره داره. او هو اقرب اینجا اگر ما توقف کردیم روی اقرب، قاف اینجا قلقله میخواد چون ساکنه و قاف از حروف استعلاء و را هم حکمش استعلاء چون فتحه داره و با اینجا ساکنش کردیم قلقله میخواد. او هو اقرب چون با اینجا وقتی توقف کردیم با رو ساکن میکنیم. ولی اگر بخوایم عبور بکنیم او هو اقرب ان الله دیگه با قلقله نمیخواد چون متحرکه. ان الله نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. لفظ جلاله مفخم هست یا تفخیم هست چون قبلش فتحه اومده. علی کل شیء قدیر تنوین بعدش قاف اخفای حقیقی و قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. قدیر را اینجا ترقیق است چون قبلش یا اومده. را حکمش ترقیق است چون قبلش یا اومده. قدیر.
و قدیر مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 77 از سوره نحل. اما آیه 78 از سوره نحل، بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. بله، آیه 78 از سوره نحل. والله لفظ جلاله مفخم هست چون قبلش فتحه اومده. اخرجکم، خا از حروف استعلاست، را هم حکمش استعلاست. اخرجکم من بطون، میم ساکن بهش میم ادغام شفوی و نون ساکن بهش با اقلاب هست. بطونی تا از حروف استعلاست. امهاتکم میم مشدد 2 حرکت غنه میدیم. امهاتکم لا تعلمون، میم ساکن بهش لام اظهار شفوی. لا تعلمون شیئا وجعل، تنوین بعدش واو ادغام با غنه. وجعل لكم السمع، الف لام شمسی، السمع میم ساکن بهش عین اظهار شفوی. والابصار، الف لام قمری با اینجا قلقله میخواد چون ساکنه. والابصار، صاد از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع صاد غلیظ. والابصار و را هم حکمش استعلاز چون فتحه داره. والافئده، الف لام قمری، والافئده لعلكم تشکرون. اینجا دقت کنید روی والافئده لام کوچیکی گذاشته شده و دلالت بر اینه که اینجا توقف کردن بر روی والافئده درست نیست چون معنی ناقصه. دنبالش اومده لعلکم تشکرون، معنی کامل میشه. یعنی خداوند به شما گوش داده، چشم داده، دل داده، یعنی قلب داده. لعلکم تشکرون، شاید که تا اینکه شکرگزار نعمت الهی باشید، شکرگزار این نعمتی که خداوند بهتون داده. ولی وقتی ما میگیم والافئده معنی اصلا انگار دنبوریده میشه، قطع میشه. والافئده لعلکم تشکرون، میم ساکن بهش تای 2 نقطه اظهار شفوی. تشکرون را مفخم هست یا استعلاست، حکمشون ضمه داره. و تشکرون مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 78 از سوره نحل و با این حکم رسیدیم به پایان این درس. امید است این برنامه تا اینجا مورد توجه و استفاده شما از آن قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.